سلام دوستان، امروز اومدیم واسهتون متنایی که داخل انشاد میذاریم و آموزش تغییر فونتشو براتون بذارم و امیدوارم لذت ببرید و تا آخر ویدیو همراه من باشید. خب برای اولین کار وارد انشاد میشیم و یه عکس مد نظرمون یا فیلم مد نظرمون رو انتخاب میکنیم. خب وارد این قسمت متن میشیم و متنمون رو مینویسیم. متنمون رو که نوشتیم، بخش اینجا رنگش عوض کنم یوتیوب ببینید، از قبلا من یه فونت گذاشتم. متنمون نوشتیم، روی متن کلیک میکنیم و این قسمت مداد رو میزنیم و کلمه ویرایش رو میزنیم و اینجا AA نوشته یعنی تغییر فونت و اینجا میبینیم که واسه همون فونت های زیادی میاره و ما میتونیم هر فونتی که دلمون بخواد رو انتخاب کنیم. میبینید که من همینطور عوض میکنم، فونت دلخواهمم عوض میشه و این فونت ها به هم فارسی میتونید عوض کنید هم انگلیسی. من به انگلیسی کلمه الان واسه تون مینویسم. خب ببینیم که میخوام فونتمون رو واسه انگلیسی عوض کنیم، بیشتر واسه کسانی که لوگو میسازن و کارهای کلیپ و اینجور چیزا درست میکنن. خیلی خوبه، امیدوارم لذت برده باشید. کانال ما رو سابسکرایب کنید و برای ویدیوهای بعدی ما رو دنبال کنید، زنگوله رو بزنید تا ویدیو جدید میذارم اولین نفری باشی که خبردار میشی. و میخوام در کلیپ های بعدی آموزش آیمون گذاشتن روی کلیپ و تغییر صدا، تغییر فیلتر و خیلی چیزها رو بهتون یاد بدم. امیدوارم لذت برده